خطرات بسیار جدی مصرف زیاد سیر، به خصوص سیر خام که میخوایم توی این ویدیو راجبش صحبت بکنیم. احسان میرزایی هستم، نویسنده و پژوهشگر حوزه طب سنتی. همراه من باشید. ببینید، مصرف سیر الان تو کشور ما خیلی زیاد شده و متاسفانه به آب شده. خیلی از پزشکان دارن میگن که صبح ناشتا یه سیر رو چند تا تیکه بکنید، با آب بخورید. برای چربی خون، گرفتگی عروق بسیار عالی است. مصرف سیرتون زیاد باشه. چرا ما ایرانی‌ها سیر زیاد استفاده نمی‌کنیم؟ حتما هم سیر خام استفاده بکنید. اما متاسفانه راجع به مضراتش هیچ کس دانشی نداره، چون از منابع اصیل طب سنتی استفاده نمی‌شود. امروز میخوام به یک رفرنس دقیق در طب سنتی مراجعه بکنم که کتاب مخزن الادویه جناب عقیلی خراسانی است. راجع به سم و یا همون سیر میخوایم صحبت بکنیم. محققین طب سنتی که همینطوری دارن توصیه میکنن به استفاده از سیر و یا سیر سیاهی که الان باب شده که همینجوری فاجعه است تو کشور، همه برید سیر سیاه استفاده کنید، یا پزشکایی که دارن میگن برای هر بیماری برید از سیر، برای کلسترول سیر، برای همین چیز برید از سیر استفاده بکنید. حتما این ویدیو رو کامل ببینن، به خاطر اینکه متوجه میشن چقدر اشتباه کردن. سیر اولا که داروی در درجه سوم گرم و خشکه که حتی اگر سیر در منطقه بیابانی باشه در درجه چهارمه، یعنی سمیت هم داره. و داروهایی که در درجات آخر درجه سوم و گرم و خشک و این هستن، اصلا حکما میگن که زیاد ازشون استفاده نکنیم، چون استفاده زیاد اینا به بدن آسیب میزنه. الان که دیگه خانوما ماشاءالله سیر رو میریزن داخل خورشا، پودر سیر میریزن، سیر رو حتما خام همراه غذاشون هم استفاده میکنن که کار بسیار بسیار اشتباهی است. چه کسانی نباید از سیر اصلا استفاده بکنن؟ کسانی که رفلاکس دارن، مشکلات معدی دارن، زخم معده دارن، باردار هستن، خانم‌های باردار به هیچ وجه، و یا شیرده هستن که اصلا شیر رو متعفن میکنه و بچه اصلا دیگه از شیر استفاده نمیکنه، به هیچ وجه از سیر هیچ وقت استفاده نکنن. افراد دیگه هم که میخوان استفاده بکنن، حکیم میفرماین که مصلحش پختنشه. چرا؟ به خاطر اینی که یک، مصدع سردرد ایجاد میکنه، دو، خون رو میسوزونه و باعث مشکلات اگزما و مشکلات پوستی متعدد میشه. استفاده خامش قطعاً یکی از عوامل ایجاد زخم معده است. مضر چشمه، چشمان رو ضعیف میکنه، ریه رو ضعیف میکنه، میتونه حملات آلرژیک حتی ایجاد میکنه، باعث ایجاد بواسیر و هموروئید هست، حتی میتونه در مواردی باعث ایجاد شقاق و یا همون فیشر هم بشه. و این استفاده مکررش حتی حکیم میفهمن که مولد صفرای بسیار تنده، حتی میتونه باعث مشکلات کیسه صفرات هم بشه که مجبور بشی بری کیسه صفرات رو در بیاری بندازیش دور، چون وقتی که پر از سهم بشه کارش نمیتونی بکنی. به خصوص تو آب و هوای ایران که قالب مناطقش گرم و خشکه و بارها گفتم که وقتی که قالب مناطق کشور ما گرم و خشکه و بارندگی و نسبت به سالهای قبل بسیار کمتر بوده، مصرف داروها و غذاهای گرم و خشک باید کمتر بشه. به خصوص سیر که دواست و دوا رو فقط باید در مواقع خاص ازش استفاده کرد. میدونم که این ویدیو بسیار برای هموطنهای عزیزمون لازمه و ضروریه، پس لطفاً لایک فراموش نشود و ارسال برای هموطنهای دیگه که بدونن که سیر چه مضراتی داره و فقط باید در مواقع خاصی، مثلا به صورت سیر ترشی، اونم سیر ترشی که مدت‌های زیاد مونده باشه و اونجوری در حقیقت اون گازش و اینها گرفته شده، از بخاراتش به چشم آسیب نمیزنه، تندیش کمتر شده، پس باعث سوختن خون نمیشه. و اینکه اگر میخواین استفاده بکنید در فصول سرد، اون هم پخته شده، اونم نه به تعداد زیاد، میتونید ازش استفاده بکنید. این ویدیو حتما ارسال برای هموطن عزیزمون هم بشود.